جعبه گشایی ماجیک موس 2 با شما هستیم. این سری از ماجیک موس در واقع با ظاهری مشابه ولی با قابلیت‌های بیشتری ارائه شده. خود من به شخصه خیلی از این ماجیک موس استفاده میکنم و خیلی خوشحالم که یک سری جدیدتر به اون اضافه شده. همونطور که میبینید جعبه خیلی کوچیک و شیکی داره. در واقع شما میتونید ماجیک موس رو به صورت جداگانه هم تهیه کنید. در قسمت پشتی هم میتونید سریال نامبر و پارت نامبر و همینطور اسم خود کالا و اطلاعاتی که مربوط میشه به اون وسایلی که نیاز دارین تا بتونید با این دستگاه کار کنید که مک او اس ورژن 10.11 هستش و بالاتر. با حتما این سیستم عامل رو داشته باشین تا بتونید از این سری از ماجیک موس استفاده کنید. خب حالا ببینیم موسی که من و خیلی از شما مطمئنم طرفدارش هستین چه تغییری کرده. خب همونطور که میبینین اولین چیزی که مشاهده میکنیم خود موس هست، همون موس همیشگی با صفحه شیشه‌ای و مولتی تاچش. اینم کاغذهای مربوط به دفترچشه. تو این سری چون موس جدیدش شارژی هست یک دونه کابل لایتنینگ هم همراه اون گذاشتن. همونطور که میبینید ظاهر ماجیک موس یا تغییر نکرده، همون ظاهر شیشه‌ای و سفید رنگ خودشو داره. این قسمت هم همون حالت مولتی تاچشو داره. در قسمت پشتی تغییر اصلی که اینجا میتونیم داشته باشیم در واقع اون قسمت اون پنل باتریش هست که اون حذف شده و به جاش یک باتری شارژی گذاشته شده. باعث شده که وزن ماجیک موس خیلی سبک‌تر بشه و همینطور به خاطر اینکه دیگه اون قسمت‌های مشکی رنگ کمتری رو داره برای حرکت، راحت‌تر روی میز شما میتونه حرکت کنه. یکی از موفقیت‌های اپل تو سری جدید ماجیک موس در واقع کابل لایتنینگ و شارژی بودن باتری اونه که برای شارژش کافیه که به پشت دستگاه کابل لایتنینگ رو وصل کنین، ولی خب به خاطر اینکه پورت زیر موس هست شما نمیتونین همزمان استفاده کنین زمانی که دارین شارژش میکنین، ولی شما میتونین با 2 دقیقه شارژ تا 9 ساعت باتری داشته باشین که با یک فول شارژ کامل شما میتونید تا حداقل تا 3-4 ماه بدون شارژ کردن دوباره از ماجیک موستون استفاده کنید. خب در کنار ماجیک موس 2 ماجیک موس 1 رو داریم. همونطور که میبینید ظاهر هیچ تغییر نکرده، از بالا و همون حالت سفید و شیشه‌ای خودش رو داره. زمانی که شما با ماجیک موس 1 کار میکنید ماجیک موس 1 خیلی سنگین‌تر به نظر میرسه و خیلی کندتر روی صفحتون حرکت میکنه، ولی ماجیک موس 2 خیلی سبک‌تر و خیلی راحت‌تر میتونه روی میز حرکت کنه. اما در قسمت پشتی تغییری که ما داریم در واقع قسمت پنل باتری هست که حذف شده و به جاش یک باتری داخلی قرار داده شده. قسمت باز کردن باتری هست و به جای اون پورت لایتینگ گذاشته شده و همینطور در سری 1 که ما LED در واقع بر کانکت شدن رو داشتیم و به ما نشون میداد که کانکت شده دستگاه، در سری 2 اون LED حذف شده. تغییر دیگه که میتونیم توی این محصول ببینیم در واقع تغییر رنگ لوگوی خود اپل هست که از سفید به مشکی تغییر کرده که با خود بک موس خیلی همخونی بیشتری داره و نوشته هاش هم به همون رنگ تغییر پیدا کرده. از لحاظ نرمی کلیک کردن در واقع یکی هست، همونطور که میبینین زیاد تغییر خاصی نداره، دوتاشون نرم هست و به راحتی میتونین باهاش کار کنین. برای کانکت کردن ماجیک موس 2 برای اولین بار اگه با لپتاپ هستین که میشه از قسمت بلوتوث با ترک پدتون موس رو پیر کنین، اما اگه با آیمک هستین و موس دیگه در دسترس نیست فقط کافیه که کابل لایتنینگ رو به قسمت پورت شارژ موس وصل کنین تا به صورت خودکار بهتون وصل بشه. همونطور که میبینید پیغام پیر شدن موس هم براتون میاد. بعد از اون کافیه که لایتنینگ رو بکشین و همونطور که می‌بینید کانکتت هم پیغامش میاد و موستون کانکت شده و به راحتی میتونه از این به بعد با ماجیک موس 2 کار کنید.